به کانال موزیک ماجیک خوش اومدی. تو این ویدیو قرار دو تا کتاب بیر و همینطور نیکولایف رو با هم مقایسه کنم و با دلیل و برهان بهتون توضیح بدم که چرا دیگه نباید بیر درس بدم و چرا منسوخ شده. قبل از هر چیز مطمئن بشید که کانال موزیک ماجیک رو سابسکرایب کرد. این زنگوله رو هم بزنید که براتون نوتیفیکیشن بیاد. موزیک ماجیک هر روز ویدیو آپلود میکنه و به شما کمک میکنه که بتونید یه دونه پیانیست واقعی بشید. این کانال برای تمام سطوح مناسبه، میخواد مبتدی باشید، متوسط یا حتی پیشرفت. موزیک ماجیک مطالب مختلف بهتون یاد میده، از تکنیک های مختلف نوازندگی گرفته تا آموزش انواع قطعات کلاسیک و حتی پاپ و ایرانی، و قسمت تئوری هم جدیداً به موزیک ماجیک اضافه شده. از همه مهمتر به شما انگیزه یاد گرفتن پیانو میده. این ویدیویی که براتون درست کردم بر اساس تجربه 22 سال نوازندگی و همینطور 10 سال تدریس پیانو هست و میتونم بگم که 90% شاگردایی که تکنیک نیکولایف کار کردن نتیجه خیلی خیلی بهتری گرفتن نسبت به بیر. بزرگترین تفاوت بیر و نیکولایف اینه که برای یاد گرفتن بیر بین 1 تا 2 سال یا شاید بیشتر وقت نیاز دارید و برای نیکولایف جلد 1 فقط بین 3 تا 4 ماه. اینم بگم در کنارش حتما یه کتاب مکمل نیاز دارید که بعداً راجبش ویدیو درست میکنم. بریم که بیر و نیکولایف رو مقایسه کنیم. مشکلی که کتاب بیر داره اینه که از درس 1 تا 35 که چیزی حدود 6 ماه یا شاید بیشتر طول میکشه، جای دست و انگشت ثابته. در حالی که نیکولایف از همون اول میاد جابجایی رو با شما کار میکنه. منظورم از ثابت بودن اینه که مثلا انگشتیه که اون فقط 2 میزنه، انگشت پنجمونم 2 اکتاف 3. منظورم از ثابت بودن جای دستا اینه که نزدیک 30-40 در شما بعد بزنید و انگشت پنجم دست چپتون روی این دو اکتاف 4 و انگشت یک دست راستتون روی این دو اکتاف 5. و اصلا هم نیاز نیستش که شما نوتا رو بدونید، هم که شما رو انگشتا رو نگاه میکنید میزنید، هیچ گونه جا به جایی نداره و 30-40 درس شما باید به این صورت درس رو بزنید و ذهن شما فکر میکنه که پیانو زدن فقط همین اکتاو 4 و 5 و خیلی براتون جابجایی دست‌ها سخت میشه وقتی از درس 46 به بعد شروع به جابجایی میکنه. من درس 23 رو به عنوان نمونه براتون میزنم. دقت کنید، دو دوباره 2 انگشت 1، این 2 انگشت 5 هستش. نوت‌ها رو به صورت‌های مختلف میزنه. مشکل بعدی بیر اینه که دست چپ و راست خیلی جاها عین هم میزنن، در حالی که نیکولایف نهایت یکی دو میزان این اتفاق بیفته. که دست چپ و راست عین هم باشن واقعا مشکلی نیست به خودی خودش، ولی اینکه از اول شروع کنی که شما عین هم بزنید نوت‌ها رو، اولا که زوده به خاطر اینکه قاطی میکنن انگشتاتون و جداگانه کار بشه، و اینکه 20 درس ما اختصاص بدیم که شما بخواید دست چپ و راست رو مثل هم بزنید مناسب نیست. مثل درس 32 ببینید دست چپ و راست مثل همه که واقعا کاربردی نداره مقدر پیانو. مشکل سومی که بیر داره، بعد 47 درس بزنید چنگ برسید، 87 درس بزنید دولا چنگ، تازه 68 بزنید بدونید دیز به مول چیه، و تمام اینا یک سال خورده ای طول میکشه، در حالی که قسمت های مهمی از موسیقیه و همینطور دستاتون هم که ثابته تو طول این مدت. در حالی که کتاب نیکولایف از همون اول تمام این موارد رو کار میکنه با شما پله پله و شما 3 ماهه یاد میگیرید تمام این چیزا رو. مشکل بعدی این دوستمون اینه که واقعا حوصله سربره، تا درس 46 که راحت میتونید بگیرید بخوابید چون اتفاق خاصی نمیفته، و یهو از درس 46 شروع میکنه فرمت دست چپو تغییر دادن، کلا یه مدل دیگه میشه کتاب بیر، و همین مسئله باعث دلسردی زیاد میشه و این درس 48 عزیز باعث میشه که خیلی پیانو زدن رو ول کنن. بعد از اینکه اون 6 ماه رد کردید، البته اگر بخواین ادامه بدین، چون معمولا خیلی دل سرد میشن و حوصله سرور میشه براشون، دیگه ادامه نمیدن به یه رو. اگر جز اون کسایی باشید که بخواین ادامه بدید، قطعا به این مشکل برمیخورید که یهو میاد پترن به یه تغییر میکنه، دست چپ جا
جابجایی‌هایی داره که اصلا از قبل به شما آمادگی ذهنی نداده و قطعا گیر میکنید سر این درس نزدیک یکی دو ماه. و همچنین دست چپ و راست قبلا معمولا چپ ثابت بود دست راست یه چیزی میزد، یا برعکسش دست راست ثابت بود دست چپ یه چیزی میزد و جابجایی هم نداشت. اینجا دست چپمون کاملا میاد متفاوت میشه، آرپژو شکسته میاره و دست راستمون هم ملودیش هیچ ربطی به دست چپ نداره و اینجا دقیقا نقطه هستش که خیلی گیر میکنم و دیگه ول میکنم پیانو زدن. همینطور خیال خودش هم راحت کرده تا درس 45 شما هیچ آرتیکولاسیون خاصی، هیچ دینامیک خاصی نمیبینید. مثل میمونه کلاس نقاشی برید، فقط بگن چجوری شکلا رو بکشید، رنگ کردن یادتون نده. ولی نیکولایف عزیز از همون اول میاد تمام این موارد رو باهاتون پله پله کار میکنه. و تا درس 53 شما هیچ گونه آرتیکولاسیون خاصی نداری، چیزی که خیلی مهمه در پیانو زدن. و همینطور دینامیک براتون مثالش رو قبلا زدم، مثلا درس 53 که تازه میاد دینامیک فورته میگه، دقت کنید کلش رو فورته گذاشته. بله هستش که مثلا ما نیاز داریم 8 میزان فورته بزنیم، ولی بعد به شما این اختلاف صدایی ها رو یاد بده، چون واقعا در دنیای واقعی پیانو به این صورت نیستش که از اول تا آخر یه قطعه فورته باشه. تیفای رنگی مختلفی داره فورته که از همون اولی که شما شروع میکنید بعد نشون داده بشه. من اگه بخوام کل این درس رو فورته بزنم ببینیم چه حالتی پیدا میکنه. بهتر دینامیک گذاری کنه به چه صورت؟ میتونه 4 تا میزان آخر مثلا پیانو کنه یا حتی کرشندو دکرشندو ایجاد کنه. این درسی که میخوام براتون بزنم درس 37 نیکولایف هستش و میخوام بهتون بگم که تمام اون مطالبی که تقریبا 1-2 سال طول میکشه توی بیر یاد بگیرید چجوری داخل این درس طراحی شده و خیلی هم ساده است، چیز عجیب غریب یا سختی هم نیستش. هم اسپورزاندو برده جز دینامیکا است، بعد بلافاصله اون صداها رو کم کرده که خیلی نزدیکه به اون چیزی که در دنیای واقعی نوازندگی هستش. هم یه جاهای نانلگاتو داریم، یه جاهای وقت اتصال رو رعایت کنید و همینطور جابجایی دست دارید. و از اون مهمتر ذهن شما رو شرطی نمی کنه که پوزیشن دست ما کلن انگشت 1 روی 2، انگشت 5 روی 2 اکتاب 4 باشه. خیلی متفاوته، شما اول بعد نوتو بخونید، بعد شماره انگشت رو پیدا کنید، بعد دستتون رو بچینید و محدودیت ذهنی هم برای شما ایجاد نکرد. شما یاد داده مثلا 1.5 ماه شما تمرین کرده باشید به این درس میرسید و نیازی نیست 1 سال پیانو بزنید و اصلا ندونید چنگ چیه. همینطور سر کلید داریم که سی بمول هستش و از اون مهمتر گفته که کل درس باید لگاتو زده بشه و دقت هم کنید که هر 4 میزان دینامیکش تغییر میکنه که خیلی نزدیکه به دنیای واقعی نوازندگی. محتوایی خیلی غنی داره و ذهن شما رو آماده میکنه که بتونید مفاهیم سخت رو به راحتی بزنید. و یکی از بزرگترین مشکلات کتاب بیر به نظر من اینه که ذهن شما رو داخل یه باکس قرار میده، محدود میکنه، نمیذاره آزادانه فکر کنید. در حالی که نیکولایف خیلی به دنیای واقعی نوازندگی نزدیک‌تره، خیلی هم جذاب‌تره و پله پله بدون اینکه شما متوجه بشید میتونید تو 3 ماه پیشرفت قابل توجهی داشته باشید. دیگه تصمیم با خودتونه که بخواید بیر یاد بگیرید یا تدریس کنید یا کتاب نیکولایف. حالا یه ذره بخوام از خوبیای بیرم بگم. درس 70 تا 9ش خوبه، به صورت انتخابی میتونید بزنید.
و همینطور کتاب بیر منسوخ شده و هیچ دانشگاهی در اروپا یا آمریکا دیگه این کتاب رو تدریس نمی‌کنه به جز ایران. خرید آنلاینش رو داخل دسکریپشن قرار دادم. همینطور میتونید به پیج اینستاگرام موزیک ماجیک دایرکت بدید تا براتون فرستاد. پس برای محتوای بیشتر یادتون نره که موزیک ماجیک رو سابسکرایب کنید و پیج اینستاگرامش هم به همین اسم میتونید فالو کنید و پیج خودم هم که نوازندگی و آهنگسازی رو قرار میدم به این صورته. لایک، کامنت و شیر فراموش نشه. خدا نگهدار.